به نام خدا، به جلسه 12 از دوره نقشه‌خوانی حرفه‌ای پست‌ها و نیروگاه‌های برق خیلی خوش آمدید. تو این جلسه راجع به نمای روبروی تابلوهای LCC با همدیگه صحبت خواهیم کرد. اما اساساً تابلو LCC چی هست؟ اگر خاطرتون باشه از جلسات قبلی که لینک پلیلیستش همین الان گوشه سمت راست تصویر هست و میتونید به اون جلسات دسترسی پیدا بکنید و توصیه میکنم حتما اون جلسات رو ببینید بعد بیایید سراغ این جلسه. عرض کردم که چند نمونه تابلوی مختلف که هر کدوم کاربرد خاص خودش رو داره در پست های برق فشار قوی وجود دارن. یکی از اون دسته تابلوهای لوکال کنترل کابینت هستند که معمولاً در پست‌های برق GIS نصب میشن و در نزدیکی خود اون تجهیزات GIS و برای فرمان‌های محلی قطع و وصل کردن دیسکانکتورها و کلیدها از اینها استفاده میکنیم که البته در ادامه توضیح میدم که توی این تابلوها چه دیوایس هایی هست و نمای روبروش رو هم که با هم دیگه بررسی خواهیم کرد. در کنار این تابلوهای حفاظتی و کنترلی قرار دارن که معمولا در پشت اینها با توجه به جانمایی و فضای کمی که توی سویچ گیر روم هست اونها رو هم نصب میکنیم. توی این جلسه به این نمای روبروی تابلوهای LCC میپردازیم و در جلسات بعدی نمای روبروی تابلوهای حفاظتی و کنترلی رو هم با هم دیگه بررسی خواهیم کرد. اگر به صورت کلی بخوایم ارنجمنت این تابلوهای LCC رو ببینیم، میتونیم هم برای تابلوهای یک پست 132 کیلوولت و هم برای 400 کیلوولت این دو تا صفحه رو به شما میتونم نشون بدم و توضیحات لازم رو عرض بکنم. این صفحه تابلوهای LCC یک پست 132 کیلوولت رو نشون میده که هر بی دو تا تابلو داره که با دو تا در بازشو نمای روبروش رو مشاهده میکنید و میمیک دیاگرامی هم در اینجا اگر زوم کنم مشاهده میفرمایید. میمیک دیاگرامش رو هم روی این تابلوهای LCC رسم میکنن. ابتداً تابلوی باسکوپلر هست که این نمای روبروی E20 پلاس LCC هستش. یه سری تجهیزات روش هست که برای تجهیزات سینکروچک، پنجره آلارم و سایر تجهیزات به همراه میمیک دیاگرام که نمایشگر همون نقشه تک خطی هست، باسبار 1 و باسبار 2 رو نشون داده و بقیه تابلوها هم در ادامه مشاهده می‌فرمایید که به ترتیب با E101 به علاوه LCC این دوتا تابلو مربوط به بی E101 هست که در ادامه عرض کردم خدمت شما عرض میکنم که چه تجهیزاتی داخل این فیدر هست به صورت نمونه و این تابلو LCC چه چیزهایی در داخلش هست. قبلا توی بررسی PSLD هم عرض کردم که چند نمونه از تجهیزاتی که میاد مثل تست پوینت ها میاد داخل این فیوزهای CVT ها در داخل این قرار داده میشه و البته تجهیزات دیگه هم هستش. بقیه بیها و ارنجمنت این تابلوهای LCC رو ملاحظه میفرمایید. نکته‌ای که میخوام عرض بکنم این هست که این تابلوها رو با این ترتیب در کنار هم نصب میکنن و هر فیدر به فیدر کناریش تابلوش پیچ میشه و دو تا در داره که درها به صورت بازشو نمای روبروش در اینجا مشاهده میکنید و در سمت مقابل اینها هم تجهیزات GIS نصب شدن. البته این تابلوها همگی در یک ردیف معمولا نصب میشن ولی توی این نقشه چون جا نبوده ادامهش رو اومده در پایین مشخص کرده، چون تعداد بیها در این پست به عنوان مثال 16 تا بی هستش و تعدادش زیاد بوده، ولی در کل اینها در یک ردیف معمولا نصب میشن و تابلوهای حفاظتی رو پشت اینها نصب میکنن، به خاطر اینکه
حائلی بین تابلو LCC و تجهیزات GIS وجود نداشته باشه. پس نزدیکترین تابلوها به تجهیزات GIS همین تابلوهای LCC هستند. ما یکی از این تابلوها رو در ادامه این جلسه با هم دیگه بررسی خواهیم کرد. تابلوی E101 به علاوه LCC رو با هم دیگه بررسی میکنیم. این مربوط به تابلوهای LCC یک پست 132 کیلوولت بود و ارنجمنتش رو با هم دیگه دیدیم و اینجا هم تابلوهای LCC یک پست 400 کیلوولت هستش که مشاهده میفرمایید از این سمت از بی 11 به علاوه LCC و به ترتیب 13 39 تا بی 301 مشخص شدن که باسکوپلر هم روی بی 305 هست و میبینید در اینجا تابلوهای LCC به همدیگه پیچ نشدن، ولی توی اون پست 132 مشاهده کردید که با توجه به نقشه ارنجمنت تابلوهای LCC تمام تابلوهای LCC به همدیگه پیچ شدن و هیچ فاصله بین این دوتا تابلو وجود نداره. یکی از دلایل این قضیه این هست که معمولا این تابلوها دقیقاً با آکس هر بی در واقع در یک راستا هستند و روبروی هر بی قرار میگیرن. چون پست 400 کیلوولت ابعادش خیلی بزرگ هست، به همین خاطر ما نمیتونیم این تابلوها رو به هم دیگه وصل کنیم. اما در پست 132 خیلی واضح هست که بیها خیلی کوچکتر هستن از نظر ابعادی و اگر ابعاد خود پست GIS رو بخواید ببینید میتونید از این لینک ویدئویی که گوشه سمت راست تصویر هست یک توضیح خلاصه‌ای رو اونجا عرض کردم، حتما ببینید. اگر توضیحات بیشتری نیاز داشتید حتما توی کامنت ها برای من بنویسید تا بیشتر این مطلب رو شرح بدم. اما همینجا پس ما یک نکته یاد گرفتیم، ابعاد این پست خیلی خیلی کوچکتر از پست 400 کیلوولت هست و ما به راحتی میتونیم این جانمایی رو به این صورت انجام بدیم و در روبروی هر بی تابلو LCC رو قرار بدیم و بی بعدی رو هم به این نحو هست که فاصله اینقدر کم هست بین بی ها، خود کمپارتمنت های GIS رو عرض میکنم که ما میتونیم تابلوهای LCC رو به همدیگه بچسبونیم، ولی در اینجا این قضیه قابل اجرا نیست و بین تابلوهای LCC فاصله هست. و عرض شود که حالا یه نمونه از تابلوهای LCC رو توی پست 132 با هم دیگه بررسی میکنیم. در اینجا اگر دقت بفرمایید این نقشه نمای روبروی تابلو LCC هست که ما در اینجا تابلوی E01 رو با هم دیگه یک بررسی خواهیم کرد. روی تابلوهای LCC ما در نمای روبرو یه سری تجهیزات داریم. کلیدهای دیسکریپنسی رو داریم. کلید دیسکریپنسی یک کلیدی هست که در حقیقت تفاوت وضعیت کلید رو میتونه به ما بده، چنانچه کلید در وضعیتی که متناسب با اون اینترلاک نباشه قرار بگیره میتونه با به صورت چشمک زن لامپی که در داخلش قرار داره این رو به ما نشون بده. ولی خود این کلید دیسکریپنسی برای دیسکانکتورها هم استفاده میشه و برای کلید هم همچنین ما استفاده میکنیم. این رو با این علامت کلید دیسکریپنسی کلید نمایش داده شده که توی یک کادر هست و کلید دیسکریپنسی دیسکانکتور داخل کادر نیست به این شکل. برای ارت سویچ هم عین دیسکانکتور هست کلید دیسکریپنسی. یک کلید ریموت و مینتیننس داریم که توی این پست دو تا حالت میتونه وجود داشته باشه. اگر در حالت ریموت این کلید رو قرار بدیم از طریق سیستم DCS کلیه فرمان ها میتونه ارسال بشه، ولی وقتی که
نفرات میرن برای تست و در حالت مینتیننس این رو قرار میدن، کلا لاجیک تغییر میکنه و توی نقشه لاجیک خواهیم دید که تفاوت ریموت و مینتیننس به چه صورت هست. یک کلید سه حالت دیگه ای داریم که علاوه بر حالت ریموت و مینتیننس یک حالت لوکال هم برای ما میاد و ایجاد میکنه که سه تا حالت پس لوکال، ریموت و مینتیننس توی این سلکتور سویچ چنانچه روی تابلو داشته باشیم و لاجیک هر کدوم متفاوت هست. لاجیک ریموت، مینتیننس و لوکال ما میتونیم در هر وضعیتی که نیاز داشته باشیم به تناسب اون نیازمون که اگر بخوایم تست بکنیم روی حالت مینتیننس باشه، در حالتی که حالت ریموت هست که عرض کردم معمولاً پستایی که DCS دارن در حالت ریموت این رو قرار میدن که دیگه اپراتور توی یک اتاق دورتر از US روم هست و فرمانها رو میتونه از طریق ریموت ارسال بکنه، ولی اگر بخواد در حالت لوکال فرمان بده باید این سلکتور سویچ رو روی وضعیت L یا لوکال قرار بده و فرمان بده. یک سویچ آن و آف داریم. یک تجهیز دیگه ای که روی تابلوهای LCC مشاهده می کنید یک پنجره آلارم هست یا آلارم ایندیکیشن. یه نکته راجع به همین پنجره آلارم ها هم هست که نکته بسیار مهمی هست. در ادامه پنجره آلارم رو کامل توضیح میدم، اون رو هم عرض میکنم. پوش باتون ها رو داریم که میتونه حالت کنسل، لامپ تست رو داشته باشه، کنسل یا و لامپ تست. و یک نمونه دیگه از پوش باتون ها رو داریم که با نام پوش باتون های کالینگ هست که با یک ضربه در روی اون میتونیم تمایز ایجاد کنیم با اون پوش باتون قبلی که علاوه بر لامپ تست یه حالت کنسلینگ هم توش وجود داره. اینها رو توی مدارهای سرکت دیاگرام میتونیم ببینیم و دبل ولتمتر رو با این شماتیک داریم که برای حالتی که سنکرون میخوایم بکنیم در واقع ولتاژ دوتا باس رو به ما نشون میده و سینکرونسکوپ رو اینجا داریم و دبل فریکونسی متر که فرکانس ولتاژ باسبار 1 و باسبار 2 رو در اینجا به ما نشون خواهد داد. این نمای روبروی تابلوی E01 پلاس LCC هست. از نمای روبرو که به این تابلو دقت بفرمایید میبینید که بالای تابلو یه سری لاگ های حلقوی قرار دادند که برای حمل این تابلو استفاده میشه و وقتی که به صورت پالت این تجهیز وارد سایت شد، موقعی که میخواد نصب بشه، از طریق این لاگ ها ما میتونیم لیفتینگ انجام بدیم و این رو توی اون محلی که میخوایم نصب بکنیم بیایم و جابجا بکنیم. قطعا اون طراحی که این رو اومده و لاگ ها رو قرار داده حتما این رو در نظر داشته که وزن این تابلو به نحوی هست که ما میتونیم لیفتینگ رو از طریق این لاگ ها انجام بدیم و حالا با استفاده از جرثقیل سقفی که توی اون پست و GIS روم نصب شده، استفاده از اون بلت هایی که وجود داره میان و در واقع اون قلاب مورد نظر رو داخل این لاگ ها قرار میدن و لیفت رو انجام میدن. فقط یه نکته این رو توضیح دادم به این خاطر که این رو عرض بکنم، حتما قبل از لیفتینگ مدرک تو بعضی پروژه ها مدرک لیفتینگ و ارکشن هست، حتما اون رو مطالعه بکنید. اگر وزن این تابلو خیلی زیاد باشه، نحوه لیفت کردنش بسیار بسیار مهم هست و چنانچه وزن این خیلی زیاد باشه، فرض کنید حالا تو این تابلو ما نداریم ولی بعضی تابلوها کلیدهای
ACB در درون اون تابلو وجود داره. فرض کنید مثلا یک تابلو 20 کیلووولت شما میخواد نصب بکنید، کلیدش از نوع ایر سرکت بریکر هست. وزن اون کلید اونقدر زیاد هست که ممکنه این کیوبیکل تابلو به راحتی دفرمه بشه وقتی از بالا بلندش میکنید و این رو دقت بکنید. معمولا در تابلو رو که باز میکنید یک نیم پلیت این تابلو داره داخلش نصب شده، وزنش و استاندارد IEC که تبعیت کرده از اون نحوه ساخت و مشخصات دیگه این تابلو در داخلش نصب شده، سازندش هست و سال ساختش، سال و ماه ساختش، همه اینها مشخص هست. شما اگر وزن این تابلو رو مثلا نگاه کنید، اگر فرضاً 500 کیلو وزن این تابلو باشه، بعد ضخامت این ورقهای کیوبیکل رو دقت بکنید، میبینید که لیفتینگ از بالا، حتی اگر لاگ داشته باشه، لیفتینگ از بالا باعث دفرم شدن این تابلو خواهد شد و برای لیفت کردن شما باید از 2 تا بلت به صورت ضربه دری از زیر تابلو بیایید و تابلو رو از زیر لیفت بکنید و این رو جابجا بکنید. این یک نکته‌ای بود که دوست داشتم عرض بکنم. اگر تا اینجای ویدیو براتون مفید بوده و به دانش شما اضافه کرده، لطفاً لایک کنید، لینک این ویدیو رو هم برای دوستانتون بفرستید. برای Q1 دیسکانکتور هست، کلید دیسکریپنسیش روی تابلوی LCC هست. بعد دوباره یک دیسکریپنسی سویچ اینجا داریم برای Q51، یک دیسکریپنسی سویچ برای کلید Q0، دیسکریپنسی سویچ برای Q52. به همین ترتیب برای بقیه دیسکانکتورها و سایر تجهیزات دیسکریپنسی های اینها نصب شده و مشخص هست و قاعدتاً وایرینگ مربوطه به همراه لاجیکی که مورد نظر هست برای این بی در نظر گرفته شده. مشاهده میکنید CT ها، تست پوینت هاش اومده داخل این تابلوی E01 پلاس LCC و اینها رو شما توی نمای روبرو میبینید. خب ملاحظه میفرمایید که توی این نمای روبرو ما یک پنجره آلارم داریم که با کد 50 نشون داده. اینجا اگر بیاید سمت راست یه سری توضیحات رو نوشته. دقت بکنید در این ویدیو جلوتر عرض کردم که تیکنس خود این ورقهای پنل و کیوبیکل مشخص هست، طول و عرض و ارتفاعش مشخص هست. تیکنس خود ورق‌ها رو هم می‌بینید که 2 میل هست. پس این تابلوها لاگ گذاری در بالاش و وزنش برای ما مهم هست. آی پی این تابلو رو هم مشخص کرده که آی پی 42 هست، نصبش به صورت این دور هست و رال یا کد رنگ خود پنل رو هم مشخص کرده که رال 7035 هست. برای خود میمیک دیاگرام هم رنگی که در نظر گرفته رال 6017 هستش، یعنی این میمیک دیاگرام که در اینجا مشاهده میکنید. این اون باس مین هست، سینگل لاینی که جلوتر عرض کردم. کلید دیسکریپنسی که برای Q9 اگه اشتباه نکنم، برای دیسکانکتور Q9، برای ارت سویچ های دو طرف و یک کدی هم کنار اینها نوشته که دقیقاً مشخص کرده. از بالا اگر بخوام توضیح بدم، پنجره آلارم هست، کد 50 نوشته، پنجره آلارم برای بی E01. بعد یک کنتور EMI 90 اینجا نصب میشه. اگر خاطرتون باشه توی جلسات قبلی هم عرض کردم توی تابلوهای LCC یک کنتور EMI 90 نصب میشه که اینجا این کد 38 هم همین رو گفته، در واقع یک میجرمنت سنتر یا کنتور هست. کد 5
در حقیقت یک سلکتور سویچ هست که لوکال و حالت لوکال و ریموت داره. یک این پوش باتون هست، یک لامپ تست هست. این لامپ تست میتونه برای تست این پنجره آلارم استفاده بشه و چراغ‌هایی که اینجا وجود داره که ببینیم آیا هر کدوم از این تجهیزات وقتی لامپ تست رو میزنیم سالم هستن یا نه. و 21 از بالا اگر دقت بکنید 21 دیسکریپنسی سویچ این بی رو مشخص کرده که با Q1 برای دیسکانکتور هست، 22 برای Q51 هست، دیسکریپنسی سویچ Q51 هست این 22. بعد خود کلید هست، اگر دقت بفرمایید می‌بینید که داخل یک باکس هست، دقیقاً روی تابلو هم به همین صورت هست که 20 دیسکریپنسی سویچ مربوط به Q0 هست که کلید هست و 25 دیسکریپنسی سویچ Q52 هست که ارت سویچی هست که در این سمت کلید هست، پایین کلید. 24 دیسکریپنسی سویچ در اینجا مشاهده میکنید مربوط به دیسکانکتور Q9 هست و ارت سویچ بعد از Q9 هم با کد 23 مشخص شده که در اینجا مشاهده میکنید Q8 هستش و یک Q7 هم اینجا داشتیم که میرفت به باس ترانسفر وصل میشد و خروجش هم که دیگه رفته روی کیبل باکس. خب این نمای روبروی این تابلو بود. اگر در این تابلوها رو باز بکنیم یک همچین نقشه رو مشاهده میفرمایید که در واقع در پایینش چند تا سوکت قرار داده و یه سری تجهیزات دیگه ای هست، از جمله مثلا هیتر داخلش هست و یه سری ترمینال، یه سری رک هایی در اینجا قرار گرفته که وایرینگ ها همشون از داخل این رک ها میان و عبور میکنن. این در دوتا در رو باز که میکنیم این نمای داخل این قسمت هست که با شماره 2 مشخص کرده. این سمت راستی هم نمای داخل این بخش از تابلو LCC هست که پنجره آلارم و سایر تجهیزات که توضیح دادم در داخلش بود. که اگر بخوایم ببینیم در داخل این تابلو و این وایرینگ ها چه چیزی رو به ما نشون میدن، من میتونم به لیستش رو الان خدمتون توضیح بدم. خب داخل این تابلوی LCC و میشه گفت که بقیه تابلوهای LCC ما از روی خود فهرست به راحتی میتونیم متوجه بشیم که چه تجهیزاتی داخل این تابلو هست. یه سری مینیاتوری ها در واقع وایرینگی که انجام میشه مربوط هست به تغذیه های DC. تغذیه های DC برای چه کاری هست؟ برای تغذیه موتورهای دیسکانکتورها و خود کلید هست که در اینجا مشاهده میفرمایید. پس ما DC ساپلای و تغذیه های AC رو داریم که هر کدومش مینیاتوری مربوط به خودش رو داره که وایرینگی که از خود مکانیزم کلید و مکانیزم های مربوط به دیسکانکتورها میاد، ابتدا میاد پس داخل تابلوی LCC و از طریق این تابلو به عبارتی از LVAC و LVDC که بعداً بیشتر راجبش توضیح خواهم داد، تغذیه های AC و DC میان در داخل تابلوی LCC. پس این رو در نظر بگیرید که شما باید ارتباطی بین GIS روم و اتاق LVAC رو حتما مد نظر قرار بدید اگر در زمان ساخت هستید یا در زمان تعمیرات. حتما این رو دقت بفرمایید که از چه تابلوهای این تابلوی LCC فرزن
E01 داره تغذیه میشه. تغذیه های AC و DC رو عرض کردم که برای AC خب هم ما نیاز به روشنایی داریم، نیاز به تغذیه هیترها داریم. تمام اینها در داخل این تابلوی LCC مشخص هست. کلیه این دیسکانکتورهای Q8, Q7, Q9, Q51 و Q52 تغذیه هاشون DC ساپلایشون داخل این تابلوی LCC قرار داده شده و همچنین تغذیه سرکت بریکر. بقیه وایرینگ هایی که هست برمیگرده به نوع لاجیکی که در نظر گرفته شده که لاجیک اگر فرضاً مینتیننس لوکال یا اینکه به صورت ریموت داشته باشه، کل این تغذیه ها داخل این تابلوی LCC در نظر گرفته شدن. مدار کلوزینگ این بی داخل این عرض شود که تابلوی LCC میاد، مدارهای تریپ داخل این LCC میان، یعنی ارتباط تابلوی، از اینجا شما پس متوجه میشید ارتباط بین تابلوی LCC و تابلوهای حفاظتی و کنترلی هم وجود داره. پس بین تابلوهای LCC و R و W ما وایرینگ ارتباطی داریم به دلیل اینکه نیازمند این هستیم که اون فانکشن های حفاظتی که توی PSLD توضیح دادم خدمتتون، از جمله TCS و CCS تمامشون در حقیقت وایرینگش میاد توی تابلوی LCC. عرض شد که وضعیت شارژ فنر کلید وایرینگش داخل این تابلو وجود داره و عرض کردم بنابر اون لاجیک و اینترلاکی که در نظر گرفته شده، حالتهای لوکال و ریموت هم توی این تابلوی LCC لحاظ شدن. کلیه وایرینگی که از دل اون لاجیک و اینترلاک استخراج میشه که توی جلسات بعدی این رو به صورت کامل تشریح خواهم کرد، تماماً وایرینگش داخل این تابلوهای LCC قرار داره، چه دیسکانکتورها، ارت سویچ ها و حالا های اسپید ارت سویچ یا خود کلیدها یا برله های فالوور و صفحه بعدی رو هم اگر بریم مانیتورینگ فشار گاز، اگر پستتون از نوع GIS باشه یا حداقل کلیدتون از نوع GIS باشه، چند تا وضعیت و استیج برای اون بنابر اون پیشنهاد سازنده تعریف میشه که حالا استیج 1 و استیج 2 یا سوپرویژنش، همه اینها وایرینگ هاش تماما در داخل این تابلوی LCC قرار خواهد گرفت. حقیقت اینجاست که شما هر چقدر که لاجیک و اینترلاک چیده باشید توی این پست، تماما در داخل این تابلوی LCC هست. برای تست CT، CVT ما علاوه بر حالا تابلوهای حفاظتی وقتی میخوایم فانکشن ها رو تست بکنیم باید رجوع کنیم به تابلوهای LCC. در زمانی که نیاز به کنتاکت های بیشتری داشته باشیم برای مدار کنترلیمون، کل این کنتاکت های تکثیر شده که میره در دل همین رله های شیشه‌ای یا رله های کنتاکت کمکی یا با مارکش هم گاهن گفته میشه رله های فیندر، همه اینها در داخل تابلو LCC هست. پس موارد بسیار مهمی در داخل تابلو LCC وجود داره که بررسی سرکت دیاگرامش در جای خودش بسیار بسیار مهم میشه. قصد داشتم این رو خارج از بحث نمای روبروی تابلو عرض بکنم، بریم نماهای دیگه این تابلو رو هم با هم ببینیم. اگر به صورت عمقی تابلو رو در نظر بگیرید، صفحه قبلی دقیقاً نمای روبروتون میفته، این دوتا صفحه نمای سمت چپ و سمت
این نمای سمت چپ هست و این نمای سمت راست این تابلو هست که مجموعه ای از تجهیزات میبینید کلی رله کنتاک کمکی اینجا هست که با تکثیر کردن، دقت بکنید که مکانیزم خود کلیدها محدودیت داره غالبا و کنتاکت های کمکی زیادی نداره. ما برای مدارهای کنترلیمون ناچاریم بریم سراغ این رله های کنتاک کمکی و توی مدارهای کنترلی بتونیم از این و حفاظتی از این رله های فیندر استفاده بکنیم. اگر دقت بفرمایید یه سری ترمینال اینجا هست، یه سری ترمینال اینجا هست. تمام این ترمینال ها ارتباطی بین این تابلو و تابلوهای دیگه از جمله تابلوهای تغذیه‌ای LVAC و DC رو به ما میده و میتونیم استفاده بکنیم و ارتباط بین تابلوهای حفاظتی و کنترلی هم از طریق این کنتاکت ها هست. همچنین CT ها، تست پوینتاش و CVT ها به این ترمینال ها وارد میشه که در اینجا حالا شما ترمینال لیست ها رو مشخص کرده که ما وارد این موضوع دیگه نمیشیم، در این حد که بدونید که داخل این تابلو چه چیزهایی وجود داره. در بخشی از این رله ها رو در سمت راست چیدن، بخشیش رو در سمت چپ، به خاطر اینکه خیلی خیلی زیاد بوده و میبینید که رله های کنتاک کمکی بسیار زیاد اینجا استفاده شدن. بهتر هست که توی طراحی حتما دقت بکنید که حتی الامکان از این کنتاکت های کمکی اجازه ندید که در مدارهای بسیار مهم استفاده بشه و از کنتاکت های اصلی خود کلید استفاده بکنید. یعنی بررسی مدارک توی این بخش خیلی خیلی مهم هست که استفاده از کنتاکت اصلی توی مدارهای بسیار مهم استفاده بشه. این ترمینال لیست ها هم مثل زد لیست ها یه سری صفحات در پایان نقشه های سرکت دیاگرام هست که با نام نقشه های زد لیست هست که هر کدوم از این تجهیزات رو دقیقاً مشخص کرده و تک تک کنتاکت هاش رو در هر صفحه ای از اون نقشه اگر استفاده شده برای ما طراح مشخص کرده و ما میتونیم کلیه کنتاکت ها اینها رو از زد لیست ها به دست بیاریم. در کنار زد لیست ها صفحات X یا ترمینال ها هست که اینها هم مشخص هست که میتونیم معمولا دو سه صفحه هستن، حالا بستگی داره به حجم اون وایرینگ توی اون تابلو، که اینها رو در انتهای اون نقشه هم برای ما مشخص کردن. خب پس ما توی این جلسه متوجه شدیم که از نمای رو به رو چه چیزی توی این تابلو هست، چه تجهیزاتی هست و تغذیه موتور دیسکانکتورها، تغذیه موتور کلید، همچنین پیتر، سوکت، روشناییش، همه اینها وایرینگش داخل این تابلو هست. ترمینال ها هست که ارتباطی بین عرض کردم LVAC و DC، CT و PT ها و همچنین ارتباطی بین تابلوهای حفاظتی و کنترلی از طریق اینها انجام میشه، ضمن اینکه رله های کنتاکت کمکی یا حالا فیندر هم داخلش هست به انضمام کنتور و سلکتور سویچ هایی که به صورت ریموت یا لوکال یا مینتننس هست. فقط دقت بکنید توی این تابلو الان حالت مینتننس در نظر نگرفته. به شخصه من خودم نظرم بر این هست که حتما حالت مینتننس رو باید برای این تابلو در نظر بگیرن. خب این پنجره آلارم رو هم با هم یک نگاهی بندازیم، خالی از لطف نیست. این پنجره آلارمی بود که روی این تابلوی LCC نصب بود.
پشت این هر کدوم از این خونه ها یک لامپی قرار داره که بر اساس وایرینگی که انجام شده یا لاجیک و اینترلاکی که وجود داره میتونه یک ایندیکیشنی، یک علامتی به ما بده و در زمانی که حالا نیاز هست اون سیگنال رو مدار مربوطش در حقیقت بسته بشه و این سیگنال رو به صورت یک چراغ چشمک زن یا ثابت ما تو این پنجره آلارم ببینیم که بعداً بهره بردار وقتی که میاد یا در زمان تست ما بتونیم با استفاده از اینها متوجه یک اشکال یا ایرادی توی اون تجهیز مربوطه بشیم. قبل از این که پنجره آلارم رو توضیح بدم یه نکته عرض بکنم. شما اگر الان چه اپراتور هستید، چه نصاب هستید یا توی یک پستی اگر هستید که پنجره آلارمی دارید که از این لامپ سیگنال ها توش استفاده میشه، حتما یکی از این لامپ سیگنال هاتون حالا به هر دلیلی فرضاً روشن هست، دست بذارید روی خود اون خونه مربوطه ببینید چقدر داغ شده. اگر از این لامپ های رشته‌ای هست حتما اینها رو عوض کنید و سریعا این کار رو انجام بدید، چون تجربه این رو من شخصا دارم که توی یک پروژه در زمان تست و راه اندازی یکی از این لامپ سیگنال ها حالا به یک دلیلی روشن مونده بود. این لامپ و آلارم مربوطه که عرض کردم باعث شده بود که لامپ سیگنال روشن بمونه. لامپاش از نوع رشته‌ای بود. قدیم پنجره آلارم ها به این صورت بود، لامپ های یه مقدار بزرگی بودن، لامپ رشته‌ای، توان خیلی بالایی مصرف می‌کردن. همین لامپ باعث شده بود که در حقیقت اون محفظه‌ای که لامپ روش فیکس شده بود و اون فیکسچر لامپ پلاستیکی بود ذوب بشه. این آتش گرفته بود و تمام اون تابلو شعله‌ور شده بود، کل وایرینگش از بین رفته بود. و دقت بکنید مخصوصا در زمان راه اندازی این معمولا اون فایر استوپی که زیر تابلوها معمولا کار میشه خب هنوز پروژه تکمیل نشده و خوشبختانه در زمان مناسبی قبل از اینکه این آتش سوزی هدایت بشه به داخل کیبل گالری متوجه شده بودن، حالا نفرات مثلا تستی که اونجا بودن و جلوی این گسترش آتش سوزی گرفته شده بود. دقت بکنید اون زمان شما سیستم فایر آلارم، فایر فایتینگتون کامل نیست، عرض کردم حتی سیل نیست، تابلوها ایزوله نشدن با فایر استوپ که فقط فرضاً همین یه دونه تابلو آتش بگیره. این خطرش توی زمان نصب بسیار زیاد هست و اگر یک پستی دارید که پنجره آلارم هاش به این صورت هست، به خاطر خطرات احتمالی حتما این پنجره آلارم ها رو تعویض بکنید و از نوع LEDش توی بازار هست که مصرف چندانی نداره و باعث آتش سوزی و اون خطرات نخواهد شد. اما به عنوان مثال این پنجره آلارم رو اگر دقت بفرمایید، ضمن این که دقت بکنید شما میتونید اینها رو به صورت آپشنال هست بنابر نیازتون بگید مثلا یک یا دو تاش رو تغییر بدید و اگر بخوایم این رو به صورت کلی بررسی بکنیم ببینیم چه چیزهایی روش هست. اولیش چنانچه توی شارژ مکانیکی خود فنر کلید ایرادی باشه و خب میدونید وقتی که فنر کلید شارژ میشه یه سری مدار کنترلی داره، با شارژ شدنش میره و به یه سری کنتاکت ها فرمان میده. کنتاکت ها معمولا حالا توی نمونه های مثلا چینیش از این نوع بازویی ها هست، توی نمونه های غربیش هم من دیدم به همین صورت هست. اون کنتاکت فرمان میده و
ایرادی نیست، چنانچه شارژ بشه، یعنی شما فرمان شارژ داده باشید به کلید ولی اون کنتاکت های کنترلی فرمان نگرفته باشن، به منزله این هست که یه ایرادی توی شارژ کلید هست. خب این باعث بسته شدن اون مدار میشه و این لامپ سیگنال شما در اینجا حالا میتونید تعریف بکنید به صورت چشمک زن باشه یا به صورت چراغ به صورت ثابت روشن بمونه. این یکی از سیگنال هایی هست که روی این بی برای مثلا شارژ فنر کلید در نظر گرفته شده. بعدیش سوپرویژن مربوط به مدار کنترلی فشار گاز هست که براش 2 تا استیج هم در نظر گرفته میشه. دقت بکنید در اینجا در داخل پرانتزها G0 عرض کنم که G1 و G51 و حالا موارد دیگه در نظر گرفتن که تمام اینها زونهای گازی هستن، یعنی هر کمپارتمنتی یک فشار گاز داره، یک زون گازی براش تعریف شده و اگر فشار گازش فرضاً در اینجا مال زون G0 کم بشه و سنس بشه این افت فشار تا یه حدی، فرضاً اگر 6.5 بالفرض بیاد روی مثلا 5.8 این آلارم شارژ گاز رو میده، ولی اگر این فشار خیلی خیلی بیشتر بشه، فرضاً بیاد روی کمتر از 5 به عنوان مثال، حالا بسته به فشار گاز و اون پیشنهاد سازنده، این عدد و رقم ها برای سطوح ولتاژ مختلف متفاوت هست که بعداً راجبش ویدیو خواهم ساخت حتماً، مدار شما بلاک میشه و شما نمیتونید دیگه فرمان وصل به اون کلید بدید. برای G0 که کمپارتمنت در واقع زون گازی مربوط به کلید هست که در بالا اینا رو گذاشته، به خاطر اهمیت هم توالی و ترتیب اینها بسیار مهم هست که کلید رو در بالا در نظر گرفته. بعد از اون برای دیسکانکتورها، برای موتور دیسکانکتور در صورتی که و ارسویچ ها مشکلی پیدا بکنه، این پنجره آلارم مربوطش هست و فعال میشه. برای اوورپرشر کمپارتمنت ها، چنانچه فشار بره بالا، این آلارمش روی این صفحه و این قسمت میاد روی H506 و برای بقیه زونهای گازی یا فشار گازهای متفاوت در کمپارتمنت های مختلف که قبلا توی سینگل لاین اینها رو توضیح دادم، الان هم نقشش رو یه نگاهی میندازیم بهتون نشون میدم که این مربوط به کدوم قسمت ها هستش. باز عرض کردم که 2 تا استیج، یکی برای ریفیل، یکی برای حالت دنجر در نظر گرفته. فقط بلاکینگ برای کلید هست و به حضور شما عرض کنم که پس ما این موارد روی پنجره آلارم داریم که بیشترش مربوط هست به فشار گاز توی پست‌های GIS، خصوصا این قضیه هست، یا اونهایی که کلیدهاشون از نوع GIS هستش و فالوور رله ها چنانچه فالتی بشن با H503 این ایندیکیشنش هست روی مدارها و اسکیمی که توی سرکت دیاگرام هست. مدار اینها تماما هست و قابل بررسی هست که انشالله توی جلسات بعدی اینها رو توضیح خواهم داد. بقیه کمپارتمنت ها هم به همین ترتیب، فقط برای این کمپارتمنت ها استیج 2 در نظر گرفته. همشون اگر چنانچه فشارشون از یه حدی بیاد پایین، برای G1 51 91 92 و بقیه به صورت جدا یک استیج 2 در نظر گرفته، ولی برای فرضاً G92 G7 فقط در اینجا استیج 1 هاشون رو گذاشته که استیج 2 شون در این بالا هست. یعنی استیج 2 رو برای تقریبا میشه گفت کل کمپارتمنت ها که مربوط به دیسکانکتورها یا باسبار هست
که الان با هم دیگه خواهیم دید. استیج 2 یکی براشون تعریف شده، ولی خود کلید جداگونه چون بسیار بسیار مهم هست، فشار گازش یک ایندیکیشن براش روی این پنجره آلارم در نظر گرفته شده. اگر در واقع تغذیه AC یا DC قطع بشه، به عبارتی فالتی بشه، این ایندیکیشن و این لامپ مربوطهش روشن میشه. خب یک نگاهی به زونهای گازی هم بندازیم. این همون نقشه سینگل لاین دیاگرام هست، ولی زونهای گازی رو توش تعریف کرده. اگر دقت بفرمایید روی کلیدها زون گازی G0 هست که توی پنجره آلارم دقت کردید که توی این بالا اگر این کمپارتمنت، حالا برای E0 که ما داشتیم صحبت میکردیم، اگر توی این زون گازی E01 فشار گاز افت کنه، با توجه به اون دنسیمترایی که نصب شده، هم تغذیهش بسیار مهم هست، یعنی سوپرویژنش، و همین که استیج 1 و استیج 2 براش تعریف میشه. چند تا کنتاکت داره اون دنسیمتر گاز که این رو سنس میکنه و حالا با توجه به مدار کنترلی میاد یا آلارم میده یا بلاک میکنه مسیر وصل کلید رو. من زونهای گازی دیگر هم اینجا نشونتون بدم. ببینید این دیسکانکتور Q1 زون گازش G1 هست و در پایین زون گازی که کلید ارت سویچ Q51 توش قرار گرفته G51 هست و G91 بین کلید، زون گازی بین کلید و ارت سویچ Q52 هست. G92 این محدوده بین ارت سویچ Q52 Q9 و Q8 هست تا محفظه کیبل باکس رو با G92 نشون داده و بقیه زونهای گازی هم به همین صورت هست. ولی چیزی که برای ما خیلی خیلی مهم هست، از همشون اهمیتش بیشتر هست، زون گازی G0 هست که مربوط به کلید هست. خب یک نگاهی هم به لاجیک اند اینترلاک بندازیم. اینها رو من جدا خیلی بحث زیادی راجع به اینها خواهیم داشت. به صورت ریموت لاجیکش جداست میبینید و به صورت لوکال هم لاجیکش جداست. اگر اینجا دقت بکنید، من تمام ببینید هر کدوم از این ایندیکیتورهایی که بود، چه فشار و چه شارژ فنر، همه اینها توی لاجیک میان و قرار میگیرن. در اینجا اگر دقت بفرمایید، مثلا برای وصل کلید Q0 به صورت ریموت، شما یکی از الزاماتی که دارید اینه که حتما فنر شارژ شده باشه، اوکی باشه، کلید باید باز باشه، فشار گاز نباید روی استیج 2 رفته باشه، یعنی افت فشار نباید خیلی زیاد باشه، یعنی این باید اوکی باشه. اون آلارمی که روی پنجره آلارم داشتیم و نشونتون دادم، ردیف اول گوشه سمت راست، روی استیج 2 Q0 نباید رفته باشه. اگر این رفته باشه، به شما به هیچ وجه، چون اینجا اند دارید، به هیچ وجه اجازه وصل شدن کلید نمیده. به خاطر همین روش نوشته بود بلاک، اگر دقت کرده باشید. حالا ممکنه توی لاجیک توی قطع و وصل متفاوت باشه که شما باید حتما لاجیک رو ببینید. اینجا چون کلوزینگ هست، حالت بلاک برای شما توی استیج 2 میاره، ولی ممکنه توی یک لاجیک مثلا برای 400 کیلوولت شما حتی توی استیج 1 بلاکینگ داشته باشید، نه استیج 2. یعنی فشار از یه حدی اگر پایین رفت روی استیج 1، کلید اجازه وصل شدن حتی توی استیج 1 نداره، ولی برای اوپن شدنش اجازه داره. اما برای اوپن شدنش مثلا روی استیج 2 اگر باشه، شما بلاکینگ دارید. عرض کردم که لاجیک رو باید به صورت کامل حتما مطالعه بکنید که اشراف کاملی داشته باشید. اگر
از این ویدیو خوشتون اومده حتما نظرتون رو اعلام بفرمایید و تنها کمکی که شما دوستان انتظار دارم توی این مسیر داشته باشید برای این آموزش ها لایک کردن این ویدیوها هست، چون با توجه به الگوریتم یوتیوب لایک کردن شما خیلی کمک میکنه. و یک خواهشی که دارم اینه که اگر میتونید کامنت های انگلیسی هم حتما قرار بدید که شما رو به عنوان ربات نشناسه و ویو ها و عرض شود لایک یا کامنت های شما رو به صورت اتوماتیک حذف نکنه. این خواهش رو از شما دارم. اگر علاقه‌مند بودید که این دوره و دوره های دیگه توسعه پیدا بکنه، یک لینک زرین پال هم توی کامنت اول پین کردم. اجباری نیست هر کدوم از دوستان، چون تایم و انرژی خیلی زیادی ما پای ادیت، تهیه و تدوین این ویدیوها میذاریم. اگر علاقه‌مند بودید میتونید حمایت مالی هم داشته باشید. ما قصد داریم که آموزش دیک سایلنت هم به زودی ارائه بکنیم. قطعاً خیلی از شما خواستار این دوره هستید. نقشه خوانی بیس اون هست و بیس تمام مواردی هست که در پست ها و نیروگاه ها هستش. 2 نکته رو عرض بکنم در پایان و این جلسه رو به اتمام برسونم. نکته 1، به هیچ وجه متاسفانه این امکان وجود نداره این نقشه رو در اختیار عموم بذاریم، به خاطر محدودیت هایی که داریم. امیدوارم متوجه منظورم بشید و درک کنید این موضوع رو. این امکان برام به هیچ وجه وجود نداره نقشه ها رو در اختیار عموم بذاریم. مطمئنم که شما عزیزان این موضوع رو درک خواهید کرد. و نکته دوم، تمام آموزش های ما تا یک سطحی ارائه میشه و ظاهرا اون آموزش به اتمام خواهد رسید. هیچ کدوم از دوره هایی که ما توی این کانال یوتیوب تسلا ارائه میکنیم پایانی براش در نظر نمیگیریم. یک انتهایی رو قطعا در نظر داریم، مثلا 20 جلسه، 30 جلسه، 50 جلسه اگر شد مفاهیم اصلی رو بگیم، ولی ممکنه بعد 2 سال دیگه هم ما اون پلیلیست رو آپدیت بکنیم. پس اینم مد نظرتون باشه. نکته جدیدی باشه، مطلبی باشه که مربوط به اون موضوع باشه، حتما توی پلیلیست مربوطش اون رو قرار بدیم. پس حتما کانال رو همیشه دنبال داشته باشید، ویدیوهای ما رو ببینید و نظرتون رو حتما به ما اعلام بکنید. هر نظر سازنده‌ای و هر انتقادی که هست خیلی خوشحال میشیم که به ما توی کامنت ها ارائه بفرمایید. خیلی ممنونم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. سابسکرایب، لایک و شیر لینک این ویدیو توی گروه های دیگه فراموش نشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدارتون.